حاشیه خشکی بر اثر شوری. دوستان ببینید ما حاشیه خشکی‌های متفاوتی رو داریم که حالا دو تا از رایج‌ترین حاشیه خشکی‌هایی رو که ما داریم از نماتود و شوری. تفاوتی که بین نماتود و شوری هست، ببینید شوری حالت‌های موج و اومده این موجایی که می‌بینید قشنگ موج اومده تا به این رگبرگی اصلی رسیده و با توجه به شوری که داره حالا 2 سانت 4 سانت یا کل این برگو میگیره و وقتی که ما خیلی شوریمون بالا باشه درخت ما کامل به این شکل خشک میشه و شما شاید از دور که نگاه کنید فکر کنید درخت گموز داره، در صورتی که این درخت از شدت شوری که حالا به خاطر روش آبیاری، حالا دور بودن از آب یا حتی مصرف بعضی از کودها بیش از اندازه تجمع املا باعث این اتفاق شده. و ما یه مدل دیگه حاشیه خشکی داریم که گوشه برگ ها میسوزه، دم برگ ها میسوزه که اون به خاطر محلول پاشی با آب شور یا عارضه به نام نزگو هست. اونا چیز خیلی جدی نیست. اما وقتی که درخت شما اون حاشیه خشکیش از شوری باشه، درخت شما اینجور حالتی پیش میاد، برگ میریزه، شاید 1 بار یا 2 بار در سال این درخت دوباره سبز بشه و شاید زمان فروردین ما همین درخت استارت نزن. کشاورزانی که باغی با این شرایط دارن و تو درختاشون باغ حاشیه خشک دارن، این درختان رو باید 2 سال تغذیه متفاوت‌تر به نسبت سایر درختای باغ واسش در نظر بگیرن، اینها رو به آب نزدیکتر کنن. حالا ما یه فرمولی محرک رشدیه که برای این درخت‌ها علامت گذاری میکنیم تو فروردین و اردیبهشت ماه، یعنی از آب استارت تا اردیبهشت ماه 1 آب یا 2 آب یا 3 آب که باغدار داره و همین درخت‌ها این فرمول استثنایی رو میدن و درخت از این حاشیه خشکی زودتر از 2-3 سال نجات پیدا میکنه. پس اگر خواستید درختاتون از حاشیه خشکی نجات پیدا کنن، فکر نکنید با یک محلول، با یک ترکیب، با یک کودی میتونید اینو اصلاحش کنید. شاید 2 سال یا 3 سال زمان لازم باشه و گاهی اوقات اصلاح روش آبیاری رو اگر شما در دستور کارتون قرار بدید به اون نتیجه 100% میرسید.